نور حق در دیده ها بود، امر یزید رهنما بود. در خجند باستان در قصر ارباب، بخت تاجیک روی دستان خدا بود. در خجند باستان در قصر ارباب، قامت مردانه بالا شد، چون محبت از سرشت خلق اهدا شد. از دل و از جان مردم خیست، پاک رو و تازه از وجدان مردم خیست. از تعصب، از فریب، از مکر، از غفلت رها شد. از سرشت خلق از درد و الم برخاست. در لبش پیک عدالت با قسم برخاست. نور افشان و درخشان قامتش آمد برون، از ظلمت 100 عصر ذلت، از سر جبر و ستم ها، از تن کین و علم ها، از خصومت، از جهالت، از سر 100 گونه علت. این هزاران سال ارمان بود، بانگ ننگ آوای ایمان بود. در رگ هر واژه و هر حرف، خون گرمی ملت و میهن نمایان بود. واژه دل بود، واژه جان بود، واژه وجدان بود. حرف این قسم آن روز در ردیف پرتو نام خداوند، در ردیف پاکی شیر سفیدی مادر جان، در ردیف خیر افشان دعای پیرمردان، در ردیف حسرت و امید این خلقی به ارمان پرتو افشان بود. در فروغ امر وجدان، در کنار خاک حکمت خیز اجدادان، در طلوع آذرین صبح نیک تاجیکستان، از سرشت همت و احسان در کف ننگ و جسارت، در فروغ امر وجدان، از کنار ننگ بالا شد، آه 100 آهنگ بالا شد، بر علیه کینه و نیرنگ بالا شد، با فروغ حکمت و فرهنگ بالا شد. بر شما من صلح می آرم. آن دمی که از سر جان خیست، همت ملت درخشان خیست. همراه او روح شیرک بود، روح دیوشتیج خندان خیست. همراهش روح مقنع بود، مثل شور سربداران خیست. بر شما من صلح می آرم. آن دمی که با صدرمان خیست، از پس او سغد و ختلان خیست. هم حصار و رشت بالا شد، هم زرفشان و بدخشان خیست. در سر آن ورطه مرگاور تقدیر، ننگ و ایمان خیست. با قد بالای او، هم جان او، هم پای او تاجیکستان خیست. بر شما من صلح می آرم. صلح آمد، صلح را آورد او، تازه کرده سینه ها را از غباری درد او. خلق را بیرون کشید از سینه پردرد او. جان رفته از تن میهن به تن برگشت، آخرین نومید میهن بر وطن برگشت. شد همه ویرانه ها آباد، فیض پیغام شکوفایی بر چمن برگشت. بر شما من صلح می آرم. این صدا مرغ سمندر گشت و از آتش برون آمد. این صدا سیمرغ شد، بر قله بام جهان بنشست. این صدا مثل هما جولان بزد در طارم ملت، تا به دوش پیشوای ما، به دوش قصر ملت پرفشان بنشست. بر شما من صلح می آرم. اکنون پیک صلح انجمن را، پاکی آب زلال این وطن را می برد با خود به هر سوی جهان.
پرچم ما را پرافشان کرده در روی جهان. میرسد اکنون ندایش از کنار قوله های میهن ما بر تمام خلق دنیا. بر شما من صلح می آرم، بر شما من صلح می آرم.